چون که تو فیلم قبلی خیلیاتون دوست داشتین داخل برج آزادی رو با دیتیل و جزئیات بیشتری ببینید و یه سری سوالا داشتین، یه سری ها تو افتتاحیه این برج بودن، این فیلم رو دیده بودن، دست به دست بهشون رسیده بود. من تصمیم گرفتم دوباره بیام داخل برج آزادی و با دقت بیشتری داخل این برج رو فیلم برداری کنم. شاید فیلم طولانی تر شه، ولی این فیلم تقدیم اون عزیزانی که دسترسی ندارن که بیان این برج رو ببینن و اون عزیزانی که خاطرات زیادی با این برج دارن. دوستتون دارم، امیدوارم از فیلم و گپ و گفتی که داخل فیلم میزنیم لذت ببرید. قراره با همدیگه بریم متفاوت تر از دفعه پیش برج رو ببینیم و این نکته رو بگم که من اطلاعاتم راجع به برج کامل 100% نیست. هر اطلاعاتی راجع به جذابیت‌های برج دارین توی کامنت بنویسین. اولین نکته‌ای که می‌خوام بهتون بگم اون بالای برج المان بادگیرای یزده که از بالا هم که می‌بینیم حفره است. زیر برج این لوزی ها که می‌بینید ازش شبا قدیما نور میومده و نورپردازی خیلی جذابی بوده. یه نکته خیلی جالب وجود داره که من خودم این دفعه رفتم خیلی هم بهش دقت کردم. سمت راستیه یه متن داره که سال ساختشه 1350. سمت چپیه رو نتونستم بخونم. بنویسید برام تو کامنت. با هم نگاهی به برج و اطرافش کردیم. الان میریم داخل خود برج. حالا مسیر داخل رفتن برج هم گفتین که دوست داریم ببینیم. مسیر داخل رفتن برج هم بهتون نشون میدم. در واقع از ضلع شرقی برج یه دونه درب داره از زیر برج که وارد از زیر وارد برج میشه. دست راست یه سالن ایران شناسیه، دست چپ یه موزه شهاب سنگه و مستقیم هم که میریم داخل در واقع همون سازه اصلی برجه. راستی من یک کشف خیلی مهم کردم تو این برج که اونایی که اهلشن وسطش تو گپ و گفتم میشنم. همون سالن که دست راست بیاین اولین ورودی در واقع ورودی سالن ایران شناسیه، جایی که ماکت ایران کامل درست شده و با زیبایی ها و در واقع جذابیت هایی که داره. نگاه کنید این دماوند. بعد از هر شهر اینجا یه دونه جذابیت سر و ابرکو اگه اشتباه نکنم، تخت جمشیده، از چیزهای طبیعی و پلنگ مازندران و همه چیزی که تو ایران داره جذابیتشو توی نقشه اول آورده. حالا میریم داخل با هم دیگه. در واقع این فضایی که میبینید کامل ماکت ایرانه. اونجا مثلا سمت چابهار، سمت بندر عباس، اونور شمال شرق ایران، اینور غرب ایران و هر کدوم هم المانای خاص خودشونو دارن. مثلا بریم جلوی سراغ یکی از المانایی که من باهاش آشنام، تراکتور سازی تبریز. چه میدونم اینور میان ماهی شمال مازندران، این درچه خزره، اونورم درچه خلیج فارسه. گیلیم های دستباف از اون برج آزادی تهران، همین جایی که توش هستیم. یه نکته بگم، این برج برای جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهی ایران ساخته شده و کار حسین امونت به شدت سخت بوده. اینجا قلب تاریخ ایرانه. تمام این المانا هر کدوم یه معنی دارن، معنی‌های بسیار عمیق که جای خیلی‌هاش اینجا نیست. و از اینجا که میگذریم میام این سمت، شما الان اینجا تقریبا یه دیوار کامل میبینید، ولی این یه دره. توجه کنید، این یه چارچوب دره. اینجا پر از درهای مخفیه که خیلی هم جذابه و همین مسیر ما دور از این و میریم بیرون. حالا ما شمال شرق ایران یه خورشید روشن داریم و جنوب غرب اونور یه خورشید خاموش. این مسیر طلوع و غروب خورشیده. بچه ها زمانهای قدیم اینا تلویزیونا و این پرده ها همش توضیحاتی از ایران میداده. تمام آثاری که میبینید هر کدوم از زیبایی های ایران زیبامونه.
که اینجا جمع شده، از موسیقی، طبیعت، تاریخ، آثار باستانی. همین مسیر رو که داریم میریم بیرون دوباره یه نقشه خوشگل اینور زدن و میریم سراغ سالن بعدیش. سالن ها رو میبینیم با هم دیگه و در ادامه میریم برای آسانسور و بالا رفتن از برج. این قسمتی که وارد میشیم موزه شهاب سنگ ایران که همینطور که تابلوش هم دیدین شهاب سنگ‌های جذاب اینجا داره که یک دونش هم شما میتونید امتحان کنید دست بزنید، یعنی بیاید داخل اینجا بهش دست بزنید. همونطور که دیدین داخل یه فیلم براتون توضیحاتی از شهاب سنگ‌ها میدن و فضای اینجا و بعد میتونید با هم دیگه برید و این شهاب سنگ‌های زیبا رو ببینید. دونه دونه شهاب سنگ‌ها رو براتون در حین فیلم توضیح میدم. برید شهاب سنگ‌ها رو ببینید. به یکیش هم میتونید دست بزنید. اون سنگایی که اینجا میبینید محل کشفشون هم نوشتم، مثلا اون محل کشفش کرمانه، اینم کرمانه، این طبسه. خاص‌ترین تجربه رو میخوایم داشته باشیم، میخوایم به یک شهاب سنگ واقعی دست بزنیم. دستمون رو ببریم تو و تلاش میکنیم برای بلند کردن. واقعا سنگینه، واقعا سنگینه، وزن داره. و اینم زیباترین جواهر آسمانی، یه شهاب سنگه که تاریخ 2020 پیدا شده و حالا باشه جواهری ساخته شده. واقعا زیباست. صدا رو پیش میاد دیگه، من اینا رو کات نمی کنم، اینا جزش باشه. صدا رو دوباره نشنیدی زیاد کن بشنم. به صورت کلی یه همچین سالونی اینجاست که دور تا دورش پر از شهاب سنگه و میریم با هم دیگه اون خیلی جذاباش رو میبینیم. اینها هم جز اون خیلی جذابان. واو. جواهرایی از شهاب سنگ و ترکیبش با طلا و الماس و غیره. غیرش نمیدونم چیه ولی زیباست. بزرگترین شهاب سنگ ایران رو میبینید که البته وقتی خورده زمین تیکه تیکه شده. جمعاً 130 کیلو وزنشه. این شهاب سنگ که میبینید این دیگه مستقیم مال مریخه، یعنی یه تیکه از سنگ مریخ پرت شده اومده تو ایران. و اینها هم جواهراتی خاص از شهاب سنگ. ما سالن‌های سمت راست و سمت چپ رو دیدیم، حالا می‌خوایم سالن وسطی رو ببینیم. قبلش این نکته بهتون بگم که روی دیواره‌های چپ و راست نقشه میدون آزادی از بالا طراحی شده. ایده جالبیه. بریم با هم دیگه تا وارد ساختمان اصلی برج آزادی بشیم. گفتم یه کشف خیلی بزرگی تو برج آزادی کردم. بذار شروع کنیم راجبش صحبت کردن یکم. این کشف از الهامش در واقع از آقای حسین امانت اومد، طراح این برج. کسی که این برج رو طراحی کرده یک ذهن فوق‌العاده قدرتمند داشته و این کلمه قدرت و ذهن دوتا دلیلی شد که من فکر کنم و برای من توی ذهنم یه سوالی به وجود اومد که موجب کشف شد. عکس برج آزادی رو می‌بینی؟
کشفی که شاید هر انسانی اگه بهش برسه خیلی اوضاع دنیا تغییر کنه، یعنی مخصوصا اگه همه انسان ها با هم به این کشف برسن، نمیدونم چه اتفاقی میفته. ولی این یه تجربه خیلی جالب بود، الهامی که از آقای حسین امانت گرفتم تو بازدید این برج که باهاتون به اشتراک میذارم. توی این قسمت برج آزادی که میایم یه عالمه دوربین‌های قدیمی رو داریم می‌بینیم و یه سری عکس‌های قدیمی از برج آزادی. بریم با هم دیگه به دیتیل ببینیمش. هم من لذت میبرم دوباره هم شما. یه خلاصه بگیرم از مقدمه قبلی. پس ما رسیدیم به کلمه قدرت و کلمه ذهن. حالا میخوام اینو بیارمش تو قالب جالبی و با هم بررسیش کنیم. آقا بس بسیار جمله قشنگی اینجا نوشته، آزادی رایگان نیست. بله واقعا هم رایگان نیست. عکسایی از تهران قدیم اگه اشتباه نکنم، میدون توپخونه، ساختمون پست و تلگراف. آقا این دروازه دولتی که امروزه میشناسیمش این شکلی بوده. جالبه. آخه تهران کاخ گلستان. دبستان اتحاد 1328. تا اینجای سفر میخوام یه دید کلی بهت بدم. دیدی تو کل دنیا همه برای بقا دارن میجنگن، یه جورایی همه چیز بر سر بقا داره اتفاق میفته، تمام موجودات دارن بقا میکنن. داخل این فضای باحال علاوه بر دوربینا و عکسای قدیمی، دو تا در واقع سوغاتی فروشی باحال هم هست که میریم داخل یکیشو میبینیم. وارد یکی از این مغازه‌های سوغاتی فروشی شدیم. یه دستبند خیلی چی شده؟ گالری آزادی 17. یه دستبند باحالی دارن که توشو که نگاه میکنی شما که نمیتونید ببینید، ولی بیاید اینجا ببینید. توشو که نگاه کنید به همه زبان‌های دنیا نوشته دوست دارم. واقعا درسته. تو ویدیو قبلی فکر کنم قیمتش هم پرسیدین، 350 تومانه در حال حاضر. دلار میره بالا، اینم احتمال داره بره بالا. بعد از بازدید این قسمت جذاب که البته این رو هم داره، این رو ببینیم، بعد با آسانسور میریم بالا. گوشه آسانسور داره، فکر کنم 4 گوشه‌اش داره. آره دو تا گوشه یک گوشه اینجا داره، یک گوشه اون ور داره. 2 قسمت آسانسور داره که میره بالا. آقا تبلیغات دوربین‌های قدیمی. دوربین عکاسی محصول کارخانه نجات معظم زایس ایکون آلمان، مانند جواهری گرانبها یک عمر در خدمت شماست. هر کس با بودجه خود میتواند یک دوربین عکاسی از این برند داشته باشه. سلام، مرسی، متشکرم. بریم با آسانسور برج آزادی که از گوشه های برج آزادی بریم بالا. طبقه همکف موزه است. یک نمیدونم چیه، اول یک رو میزنیم، ما یک رو نمیده، 2 رو باید بزنیم. یعنی وارد شدید بعد شما رو 2 رو بزنید. اینجا اثری از در واقع ماکت قسمت‌هایی از تخت جمشیده. چه خوشبوه این دفعه توی آسانسور. دفعه پیش خیلی داستان داشتیم تو آسانسور. این دفعه آسانسور خوشبو داریم. بریم ادامه قسمت‌ها رو ببینیم دیگه. در برج بریم بیرون ببینیم چی داره. از در آسانسور بیایم بیرون ببینیم چی داره. آقا 2 رو میزنی خودش 3 وای میسه به اتومات. همین برام باز شد. الان ما از اون پیاده شدیم، باید به این سوار شیم که با این دوباره بریم بالا. دفعه پیش هم همین مسیر رو اومدیم، این دفعه هم همین مسیر رو بریم. یا بذار اول این پایین رو ببینیم بعد بریم بالا رو ببینیم.
بریم پایین. آقا ضایع شدیم دیگه. اینجا اصلا نداشت، همون مسیر دفعه پیش رو باید بریم، یعنی باید آسانسور بیاد، با آسانسور بریم بالا، بعد از بالا دوباره بیایم پایین. خیلی پیچیده است برج، با اینکه یه دفعه قبلا اومدم هنوزم نمیدونم چه شکلی. وارد این یکی میشیم، طبقه یک تعویض آسانسوره، 2 تاق کسرا رو بزنیم ببینیم چی داره و ادامه. آسانسور بوی خوب میده، این خوبه. این تجربه فیلم قبلی هم. آقا ما تاق کسرا پیاده شدیم، این یکی باز میشه. طبقه تاق کسرا. آخرین موضوعی که راجع به صحبت کردیم این بود که همه موجودات برای بقا دارن میجنگن. بیایم یه بررسی بکنیم روی تک تک موجودات، باز یه ذره دیدمون رو کلی تر کنیم، بعد از اون بالا کلی یهو جزء میشیم و میرسیم به اون کشفی که من کردم اینجا. هر موجودی قدرت خودشو داره و برای بقای خودش میجنگه. به اینجا میگن تاق کسرا. اینکه چرا به اینجا میگن تاق کسرا نمیدونم، چون که توضیحاتی راجعش نخوندم، ولی بعدا میرم میخونم متوجه میشم. ولی یه چیزی رو میدونم، اینجا این قسمتش اگه هوا تمیز باشه و صاف باشه از اینجا دماوند معلومه. ولی خب هوا ابریه و دماوندم معلوم نیست. این دیواره هایی که اینجا میبینید اینا همون قسمتی که از پایین برج دیدیم اینجوری سوراخ بود. قدیما یا شبا اینجوری نور روشن میشده، بعد از این سوراخک ها نور میافتاده پایین و این نور پردازی خیلی جذاب و خوشگلی داشته. من نمیدونم کدوم شطوری اومده اینا رو اینجوری خط خطی کرده یادگاری نوشته. واقعا حقشونه بهشون بگم شطور، یا حق شطور نیست که به این آدم ها نسبتش بدم. چون قول دادم این فیلم متفاوت باشه، ما از اون آسانسور پیاده شدیم، این ورم یه آسانسور داره، اون ورا که دیدیم این ورم یه پله داره. من ادامه مسیر رو با همون آسانسوره میرم، میتونم هم با این برم ولی با همون میرم. طبقه 4 رو زدم. گنبد روک زده. گنبد روک نمیدونم. بریم گنبد روک طبقه 4. بعد طبقه 3 رو میرفتم. اشتباه شد. بعد 2 3 دیگه. قسمت بعدی تالار آسمان طبقه 3. بریم طبقه 3 چی داره؟ تالار آسمان. اولین چیزی که باهاش مواجه میشیم یه دیوار این شکلیه که سازنده، یعنی در واقع طراح این برج این دیوار رو اگه اشتباه نکنم به نماد اون حجب و حیای خانه های ایرانی گذاشته. سازنده این طراح این برج آقای حسین امانت عزیز که الان اگه در قید حیات باشن 80 خورده سالشونه. توی 21 سالگی اگه اشتباه نکنم این برج رو طراحی کرده و تمام المان‌های ایران توش استفاده کرده. دمش گرم تو اون سن چقدر سفر کرده و چقدر میشناخته، حداقل اگه خودش هم نرفته ببینه آشنا بوده، مطالعه کرده. واقعا این برج شاهکاره. این ورم دوباره یه آسانسور داره و پله
ما برمیگردیم با آسانسور خودمون یه طبقه میریم بالا. با همون آسانسوری که اومدیم با همون آسانسور هم یه طبقه میریم بالا تا برسیم به قسمت بالایی برج. آقا من یه چیزی بگم، در تمام قسمت‌های برج شما این پله ها رو میبینید. من برگشت از پله برمیگردم که فضای پله های برج هم ببینید. خب بریم طبقه 4. طبقه 4 خیلی شلوغه چون پر از دانش آموزه. فکر کنم خودم زیاد نتونم صحبت کنم. طبقه 4 در واقع میشه گنبد رک یا رک، نمیدونم. توی موجودات هر حیوانی یه قدرتی داره. مثلا چه میدونم پلنگ تو جنگل قدرتشون دندونای تیزش و پنجه هاشن، یا مثلا خرس همینطور، یا وزنشونه، یا گاو مثلا شاخهای تیزش و وزنی که داره. حالا یه سوال میخوام ازت بپرسم نسبت به قدرتی که این حیوان‌ها برای بقا دارن و ازش هم دارن استفاده میکنن، تا ببینیم نظرت راجع به این سوال چیه. اگه قدرت این حیوان‌ها رو یه جوری ازشون بگیریم. خب همه اون بچه ها رفتن، فرصت شد ما یه صحبت کنیم. این قسمت برج میبینی الان نشونتون میدم. نزدیکش که میریم این شکلی، اینجا یه هلال یه هشتی میبینید. نزدیک میریم جلوش وای میستیم، دوربین رو میبریم بالا، صاف شد. حالا میریم اون یکی بالا یه هشتی میبینی، میاریم پایین و صاف شد. از این کار باحال آقای حسین امانت بسیار کرده در برج آزادی. این قسمت و اون قسمت برج اون ور نشون بدم، اون ور مطمئنم، این ور مطمئن نیستم. اون قسمت برج پایینه که نگاه میکنی اثری از باغ فین کاشان میبینی. چی؟ این فواره هایی که میبینی، تمام این شیسلی ها قرار بوده که بشه غرفه هایی از سرتاسر ایران و در ادامه از بادگیر، یعنی در واقع جای المان بادگیرهای یزد استفاده شده که خطاییه که از این به بعد برج آزادی اگر دور دیدی بیشتر بهش دقت کن. کلی توش کاره خفن باحال داره. الان یه سری میان میگن خفن کلمه مناسبی نیست برای توضیح برج آزادی. باشه تو درست میگی، فقط بیا اینجا رو ببین. اون پله هایی که گفتم پله ها اینجاست، بالا اینجوری ولی ما بریم اول بالا رو ببینیم با اجازه. اول بریم بالا رو ببینیم و بعد دیگه میایم پایین از پله برمیگردیم پایین. آماده باشید که یه عالمه دانش آموز بالا. یعنی چی قدرت حیونا رو ازش بگیریم؟ یکم اینجا رو دل بده، بدون گارد و تعصب رو برداشت ها و همه چی. این صرفا کشف منه، شاید درست باشه شاید هم اشتباه باشه. به این فکر کن که ما بیایم دهنه مثلا این پلنگه رو روش پوزبند ببندیم، پنجه‌هاش هم یه سری پنجه بند نرم بذاریم، یا خرسه همینطور، یا گاوه رو مثلا ببندیمش به یه جا. دیگه اینا ترسناک نیستن دیگه، چون دیگه نمیتونن از قدرتشون استفاده کنن. بعد اون وقت به هر سمتی که بخوایم میتونیم سوق بدیم اینا رو، یعنی هر سمتی که ما دوست داشته باشیم میتونن برن. میشه بهشون یه قلاده‌ای بست، یه افساری بست و به اون سمتی کشیدشون که مورد نظر ماه. پس با کنترل گرفتن قدرت حیوونا، یه جورایی گرفتن قدرتشون ازشون، میشه اونها رو به کنترل خودتون در بیارین. حالا یکم عمیق‌تر. یه قسمت هم رک و تاپ برج آزادی بود که دیدیم. بعد از دیدن بپا سلطان، بپا مواظب باش.
بعد از دیدن نوک برج آزادی میریم به سمت پله ها. خیلی سبکم دانش آموزا برم ولی نرفتن دیگه، با همون شرایط نشونت میدم نوک برج آزادی. بریم از پله ها به سمت پایین. اینجا همون طبقه نگارخانه بود و همین شکلی میریم پایین. تا اینجا رسیدیم. من این نکته بگم، اونایی که رو دیوار می‌نویسن حیفی بهشون بگم گاو، ولی این تقصیر اوناییه که آموزش ندادن به اینا. یعنی بعد مثلا اون شقایق سلیمانی که اونجا نوشته یا معصومه علی رامی، امید پیلی، امیر پیلی، امید پیلی، اینا به اینا باید آموزش میدادن که ننویس آقا، کار بدیه. حالا آموزش ندادن خودش هم باید بفهمه دیگه، رو اثر اینجوری که آدم نمی‌نویسه. بریم ادامهش کنیم. یک کمی شیب کم شد، شیب پله ها، ولی همچنان داریم پله میریم بالا. اگه اشتباه نکنم ارتفاع برج آزادی 40 خورده متر، 45 متر یا یه همچین چیزی، چون که کنار مهرآباد بوده بیشتر از این نمیتونسته ارتفاع داشته باشه و این حالت کوچیک شدن کاشی های روی برج آزادی هم اگه میبینید با سیستم پرسپکتیو در معماری در واقع این کارو کردن. سنگ ها رو کوچیک کردن که شما وقتی از پایین نگاه میکنید به بالا احساس کنید برج خیلی بلندتر از 40 خورده متره. آقای حسین امانت دعوتگر. تموم شد، پله ها رو رسیدیم، اومدیم پایین، دوباره رسیدیم به نقطه شروع، همون جایی که آسانسور سوار شده بودیم و رفته بودیم بالا. میریم توی یه قسمت دیگه که اگه اشتباه نکنم قدیم اینجا آمفی‌تئاتر بوده، هنوزم یه سالن هست. ببینم اجازه میدم بریم داخل. سلام. این قسمت بهش میگن تالار آینه. حالا چرا بهش میگن تالار آینه؟ چون سمت چپ و راست هر دکور که حالا میبینیم دکور رو با هم میبینیم، کلی داستان جالب داره، آینه گذاشتن که تصویر بی انتها نشون داده بشه. خیلی بی ربط به موضوع صحبتمون بگم، این لباسایی که میبینید لباسای محلی سر تا سر ایران، البته نه همش، کار چندین هنرمند خوش ذوق بوده که اینا رو جمع کرد. کاش که یه نفر میشد همه لباسای ایران و محلی ها رو جمع کرد کنار هم. این ساختمون هم ساختمونایی بوده که قرار بوده که کیش این شکلی بشه، بعد دیگه بعد از انقلاب نقشه هاش میره دبی و دبی این شکلی میشه، کیش هم همینجوری که هست. و این هم حیوانات در خطر انقراض بودن که حالا به دلیل اهمیتشون به تصویر کشیده شدن اون موقع. و این هم نگاهی به صنعت کفش بوده که خیلی جلو هم بودیم توش. ماهی کپور شمال که اهمیت بسیار زیادی داشته و روی آب هم صدف و موارد خلیج فارسه. و این هم نمادی از برج‌های اکباتان که زمانی که ساخته شد خیلی مورد استقبال نبود. این هم نماد مشعل المپیک بوده که واقعیت به گفته لیدر قبلی من که آوردن اینجا، خانم سارا، میگفتش که این حجره ها در واقع تماما اکثرشون پیش بینی 10 سال آینده بوده و در واقع انگار در اون زمان حاکم وقت میدونسته که آقا 10 سال دیگه قراره برنامه المپیک مشعل المپیک دیگه، مشعل المپیک اینجا اتفاق بیفته و خلاصه اینجا اهدا بشه. قسمت بعدی صحبتم قسمت انتهاییشه، ولی دوست دارم که اون قسمتی که به کشف صحبتم میرسیم دقیقاً جایی باشه که داریم منظره زیبایی از برج آزادی رو میبینیم، چون خیلی هم بی ربط نیست به کلمه آزادی. قسمتی که داریم وارد میشیم قسمت صنایع دستی برج.
بریم با هم دیگه ببینیم هم ساختمون رو هم همه چیزایی که داخلش گذاشتن. پس تا اینجا یه خلاصه بگیرم. ما از جناب حسین امانت رسیدیم به قدرت تفکر ایشون، از قدرت تفکر و قدرت رسیدیم به بقا، از بقا رفتیم سراغ تمامی موجودات، از قدرت تمامی موجودات رفتیم سراغ این که چجوری میشه این موجودات رو یه جورایی انگار به بند کشید و قدرتشون رو موزه صنایع دستی تحت شده درسته؟ تسلط در آورد و اگه قدرتشون تحت تسلط در بیاریم چه کارهایی میتونیم باشون انجام بدیم. میتونیم هر کاری که ما میگیم رو حالا یا به زور یا به اختیار شرطی شدن انجام بدیم. اینجا صنایع دستی های 10 تا از استان های ایرانه که با هم دیگه میبینیمشون. این صندلی ها خیلی قدیمیه. این سنگ مرمر که خیلی هم باریکه. بریم جلو ببینید. قدمتش مال هم موقع است. این صندلی هم همچنین. و بریم با هم دیگه نگاهی کوتاه به یه سری آثار خاص استان‌های مختلفمون داشته باشیم. یکم خیلی بی ربط باز من راجع به صنایع دستی ایران بگم، به موضوع اصلیمونش ربطی نداره. موضوع اصلی گپو گفتم. من احساس میکنم این هنری که در صنایع دستی توی ایران به کار رفته واقعا جزو زیباترین ها و خاصترین است. ولی با یه جمله مشکل دارم، این که میگن هنر نزد ایرانیان است و بس. خب اگه اینو میگیم یعنی کسی اون وقت نرفته هنر و ادبیات و بقیه چیزای کشورهای دیگر رو ببینه. خیلی با این جمله مشکل دارم، نمیدونم مال کیه، خیلی هم معروفه ولی واقعا هنر نزد ایرانیان نیست و بس. ایرانی ها هم هنر دارن، هنرشون بسیار زیباست، ولی بقیه هم هنرمندن، بقیه کشورها و ملیت ها و قومیت ها. خیلی من چقدر خفنم نداشته باشیم به نظرم. این خودش باعث سقوط یه آدم میشه یا سقوط یک تفکر یا جامعه یا یه ملت میشه. منم رو کلا تو زندگیتون حذف کنید چون هیچی نیستیم ما. کلا من انسان رو میگم. این یه سالن دیگهشه که باز تبدیل به یه حالت گالری تور شده ولی دیدنش خالی از لطف نیست. یه چرخی با هم توش بزنیم. خب این دوتا سالن رو دیدیم، میریم واسه ادامه. یه قسمتی هست بهش میگن ربات سخنگو. میریم ربات سخنگو رو هم ببینیم و همینطور که دارم رد میشم چپ و راستم آثارهای فاخری واقعا نشون بدین. کار خیلی قشنگیه. بریم ربات سخنگو رو هم ببینیم، بعد بریم اجازه بدیم بریم آمفی‌تئاتر میذارم بریم. یه عکس قدیمی. این ربات سخنگوشونه. وایسیم جلوش. سخن نمیگه. الان سخن گفتنش احتمالاً قطع شده. چرخی. من نگاه میکنم. چند وقت تو رو ساختن؟ اول سلام. سلام بود خوش آمد. من رباتی پاسخگوی سوالات برج هستم. اسم ربات فرگوست. شرکت سازنده فن آواگوست. دانشگاه صنعت شهر. به خود بخیر. چرا به ربات خندیدی؟ چرا به ربات خندیدی؟ چرا به ربات خندیدم؟ من بچگی ربات میدیدم خندم میگرفت. برو جلوی آینه یه چیزی ربات بگید. برم جلو آینه. ربات میگه بریم جلو آینه. خب بفهم. بلند شدم جلو آینه نگاه کنید. خودت بگید. خب همین ربات بگید میخندید. میبینید چرا؟
چرا؟ چیزی رباتی. ایده جالب و جذابی بود. خداحافظی می‌کنیم با ربات. بای بای. ببین کجا بقیه برج رو ببینم. نه ببین بیام. واقعا میری کجا میرم؟ واقعا میخوای بری برم دیگه، مستقیم برم. خوشحال شد که میری خداحافظ. خودی خدافظ. احتمال خیلی زیاد پشت این دستگاه ربات یک فردی گذاشتم و جاش صحبت میکنه، ولی ایده جالبی بود. تا حالا ربات ایسکام رو نگرفته بود. اینجا رو نگاه کن، از این چیزای قدیمی. مال سینماهای قدیم اگه اشتباه نکنم. اینجا هم سالن آمفی‌تئاترشه که سالن خیلی جذابیه. میدونم خیلی توضیحات داره، توی ویدیوی قبلی توضیحاتشو کامل گفتیم، توی این ویدیو فقط یه سر کوچیک بهش زدیم. سلام. و چون نیک بنگری کلی المان‌های جالب می‌بینی توی این برج‌ها، دقت زیادی باید کنی. به به، شانس با شما و من یار بود. ما داخل آمفی‌تئاتر هم دیدیم. این قسمت هم تبدیلش کردم به حالت کافه و بارتور. جالبه، ولی همین تصاویر همچنان هست، تلویزیون قدیمی. این هم همون جایی بود که واردش شده بودیم. بریم بیرون برج. این تمام زیبایی های برج آزادی بود که با همدیگه دیدیم و خب یه قسمت‌هایش هم درش بسته است که نمیشه دید. امیدوارم لذت برده باشین. و میریم سراغ انسانی که قدرتش مغزشه و تفکرشه. یعنی اگه تو این قدرت تفکر رو از این انسان بگیری، هیچ براش باقی نمیمونه. اگه بتونی این تفکر رو بند بزنی، افسار بزنی، هیچ براش باقی نمیمونه. یک لحظه تصور کن یک شهر، یک کشور رو که انسانهاش به قولی آزادن و این قدرتشون که تفکرشونه هیچ بندی نداره، هیچ افساری نداره، نه باوری دارن، نه به کارمایی، نه به دینی، نه اعتقادی، نه خدایی، نه خوبی، نه بدی. و تصور کن که این شهر یا این کشور توش میتونه چقدر اتفاقهای عجیبی بیفته. و حالا اگه اعضای این شهر به همدیگه رحم نکنن که خیلی بلبشو میشه. اگه اعضای این شهر با هم متحد بشن، چه تسلطی پیدا کنن رو کل کره زمین. و من این فقط چیزی بود که از کلمه قدرت تو ذهنم چرخید و سوالی بود که ایجاد شد. تصمیمش، تفکرش و هر چیز دیگه ایش میسپارم به خودتون مربوطه. من فقط ذهنم درگیر این شد که اگر شهری باشه یا کشوری باشه که ذهنش قدرتش افسار نداشته باشه چی میشه. لطفاً اگر که لذت بردین این فیلم رو با دوستاتون هم به اشتراک بذارین تا اونا هم ببینن و لذت ببرن. خلاصه هر چیز خوب و خوشمزه و باحالی رو فقط برای خودتون نگه ندارید، به بقیه هم بدید استفاده کنن.